درود عزیزان، من دیبا نوروز نجات هستم. به کانال سکرت آف موویز خوش اومدید. این ویدیو متعلق به سریال شربت زغالخته قسمت 97 ترکیه هستش. لطفاً برای مطلع شدن از ویدیوهای جدید کانال رو سابسکرایب و حتما زنگوله رو هم روشن کنید. مراسم ختم پنبه انجام میشه و بچه‌های پنبه با چشم گریون روی قبر مادرشون خاک میریزن. وقتی که همه میرن، نورسما میاد بالا سر قبر مادرش رو شروع میکنه به صدا کردن مادرش رو زبون گرفتن. ایشیل میاد بیمارستان و دور از چشم پرستارا و دکترا میره تو اتاق عبدالله خان و دستشو میذاره رو دستش رو صداش میکنه و عبدالله خان به نشونه این که میفهمم انگشتش رو تکون میده. ایشیل میگه عشقم همه چیز درست میشه و بهتر از قبل میشه. منتظرت میمونم. نورسما وارد اتاق پدرش میشه و وقتی ایشیل رو میبینه بهش میگه کثافت بیناموس. بیا بیرون. از موهاش میگیره و میارتش بیرون و بهش میگه مادر من به خاطر تو مرد. من مادرم رو خاک کردم. تو کی هستی؟ تو رو با دستای خودم میکشم. مصطفی نورسما رو میگیره و نیلای به ایشیل میگه توف بهت بیاد. لااقل تو روز عزامون تنهامون بذار. مصطفی به نیلای میگه با نورسما برین خونه. فراز بیرون هستش. نیلای میخواد بمونه که مصطفی سرش داد میزنه که یه بارم حرف منو گوش کن زن. وقتی میرن خونه نیلای به فاتح میگه اون زن بیمارستان بود. ایشیلو میگم. نورسما بهش میپره که تو روز عزا چرا داری غیبت میکنی؟ لمان زبون گرفته تو مجلس ختم و نورسما به فراز میگه من میرم بالا. فراز میگه باشه خانومم. نورسما میگه انقدر بین مردم خانومم نکن. میره توی اتاق مادرش رو شروع میکنه به گریه کردن و قاب عکس رو بغل میکنه و میگه بابا حداقل تو ما رو تنها نذار. میره توی اتاق و میگه اومدم ببینم حالت خوبه؟ نورسما میگه خوبم و انگشتر مادرش رو دستش میکنه. آذرخش و سلماز خانم زودتر از مراسم عزاداری اومدن خونه و ایشیل زنگ در رو میزنه و میگه میدونم ازم متنفر هستین ولی میتونم بیام تو؟ آذرخش راهش میده و ایشیل میگه همش تقصیر من بود ولی من فقط اونو دوست داشتم نمیخواستم که اینطوری بشه. رفته بودم بیمارستان ببینمش. اگر نمیدیدمش میمردم ولی نورسما بیرونم کرد. آذرخش میگه فعلا تو دست و پا نباش. اونا عزادار هستن. سلماز خانم میگه معلومه که مقصر نیستی. اگر میشد زندگی رو برگردون الان نوه من با مادرش زندگی میکرد. مراسم عزاداری تموم میشه و آسوده میاد میگه بچه‌ها منو خواهر بزرگتر خودتون بدونی. مصطفی به ذوالفقار میگه این حلوا رو از رو میز بردار من نمیخورم. سوتاب میگه این رسمه مصطفی میگه تو از رسم چی میدونی مامان سوتاب؟ مری میگه باشه نخور منم حلوای مامانم رو نخورده بودم. مصطفی تایید میکنه و نیلای با خشم مری رو نگاه میکنه. آسوده داره میره و به نورسما میگه تو اینجا میمونی؟ نورسما میگه اینجا به من احتیاج دارن من میخوام بمونم. دعا میگه نورسما من اینجا هستم به همه چیز رسیدگی میکنم تو روال زندگیت به هم نخوره. نورسما میگه روال چی؟ تو از این چیزا سر در نمیاری تا بابام بیاد من اینجا میمونم. فراز میگه باشه پس منم پیشت هستم. مصطفی وقتی میبینه همه با خیال راحت دارن حلوا میخورن اعصابش خورد میشه و از جاش بلند میشه. نیلای به نورسما میگه مصطفی عجیب و غریب شده مثل تو فاتح رفتار نمیکنه. نورسما میگه خب ما مادرمون رو از دست دادیم. فاتح داد میزنه که مگه اینجا سر غم و ناراحتیمون داریم رقابت میکنیم. اگر تو این وضعیت هم دنبال رقابت هستی میتونی رتبه اولو بدی به شوهرت مشکلی نیست. زشته بابا. نیلای میگه منظورم رو اشتباه برداشت کردی. سوتاب نیلای صدا میکنه و میگه بیا اینجا بشین و دیگه حرف نزن. فاتح هم اونجا رو ترک میکنه که به پدرش سر بزنه. سوتاب به نیلای میگه اگر از یه خانواده تابوت بره از یه در دیگهش یه نفر میره دادگستری. موندم کدوم یکی از این بچه‌های پنبه طلاق میگیرن. فاتح بیشتر مستعده. نیلای میره به مصطفی سر میزنه و وقتی که میبینه بازم عصبانیه میگه من برم پایین. ایشیل یاد خاطراتش با عبدالله خان میفته و اشک میریزه. دفنه میاد پیشش بهش سر میزنه و با هم درد و دل میکنن. یک هفته بعد نورسما و فراز دارن عبدالله خان رو آماده میکنن که از بیمارستان ترخیص بشه. عبدالله خان انگشتر پنبه رو تو دست نورسما میبینه و بهش میگه من میدونم که هیچ وقت منو نمیبخشین
اگر بخوای میرم توی یه خونه دیگه زندگی میکنم. نورسما میگه تو توی خیلی چیزا مقصری ولی توی مرگ مادرم مقصر نیستی. اون با عجل خودش مرد. الانم بیا بریم خونه، همه منتظرن. عبدالله خان میگه نه، میخوام اول یه جای دیگه ای برم. میرن سر خاک پنبه و عبدالله خان از پنبه طلب بخشش میکنه. اضطراب مصطفی شدیدتر شده و شروع میکنه به خندیدن و به دعا میپره که حالا نگران بابا مینا شدی؟ تو هم توی مرگ مامانم مقصری. اگر تو و فاتح ازدواج نمی کردین، بابام با آلف و ایشیل رابطه نمی گرفت. کسایی که باعث شدن قلب مادرم به درد بیاد مقصرن. فاتح به مصطفی میگه جلوی بابا اینطوری رفتار نکن. مصطفی میگه کاش به جای مامانم اون مرده بود. عبدالله خان میاد و همه دستبوسی میکنن و مصطفی همونطور که نشسته میگه بلا به دور. نورسما میگه رفتیم سر خاک و مصطفی میگه زحمت کشیدیم. عبدالله خان میگه میدونم از دستم عصبانی هستی. مصطفی میگه نه، چرا از دست تو عصبانی باشم؟ از دست اینا عصبانیم که میخوان خودشیرینی کنن. فاتح میگه بس دیگه داداش، خیلی داری کشش میری. عبدالله خان میگه من برم دوش بگیرم و از اون برم سر کار. سر کار رفتن برام خوبه. میره توی اتاق پنبه و یکم از نبودش بغض میکنه. ایشیل بهش زنگ میزنه و میگه بهم گفته بودی تا خودم زنگ نزدم زنگ نزن. ولی اگر یه روز دیگه نبینمت میمیرم. عبدالله خان میگه امروز خیلی کار دارم. باید برم دخترم و بیارم خونه و به شرکت سر بزنم. اوضاع مساعد نیست. منم میخوام ببینمت ولی بعداً. خانواده آذرخش با عامر نشستن یه خورده راجع به ایشیل و عبدالله خان و یه خورده هم راجع به حاملگی آذرخش صحبت میکنن که بیریل میاد و میگه میخوام حال و هواتون رو عوض کنم و امشب به شام دعوتتون کنم. آذرخش میگه امشب یه خورده اوضاع روحیمون خوب نیست. بعدن یه شب دیگه میایم و با آقا هولکی هم آشنا میشیم. عمر موقع خداحافظی آذرخش رو میبوسه و دست میذاره روی شکمش. مریم مراقب نگاه‌های حسرتبار بیریل هستش. لمون و سوتاب اومدن دیدن نورسما و دعا میگه وقتی که همه غم دارن دیگران رو مقصر میدونن. حالا که خودمونیم صحبت کنیم. درسته که مصطفی منو مقصر بدونه و سرزنش کنه؟ نورسما میگه نمیدونم درسته یا اشتباه ولی درکش میکنم. اونم قلب و وجدان و همدردی لازم داره. فاتح میاد و میگه مصطفی کجاست؟ هر جا رو میگردم نیست. میخوایم بریم شرکت. نیلای به هم میریزه و فاتح میگه میرم جایی که حدس میزنم پیداش کنم و میگردم. نیلای میگه دیدین گفتم حالش عجیب و غریبه، حالش خوب نیست، همتون با من دعوا کردین. نورسما داد میزنه که بس دیگه، هیچکس حوصله دیوونه بازی تو رو نداره، بشین سر جات. سوتاب نیلای آروم میکنه. دعا میره بالا و به مادرش زنگ میزنه و میگه من هنوز خودم توی شوک هستم. ولی نورسما و مصطفی خیلی ازم عصبانی هستن. فاتح هم حالش خوب نیست، ازم حمایت نمیکنه و پشتم در نمیاد. گویا اگر من وارد زندگیشون نمیشدم هیچ مشکلی پیش نمیآمد. آذرخش میگه ای بابا، دختری که پنبه خانم وارد زندگیشون کرده بود که داشت هممونو میکشت. تو فعلا چیزی نگو و به کسی بی احترامی نکن. ولی نذار کسی هم کوشیکت کنه. عبدالله خان میره شرکت و همه بهش بلا بدور و تسلیت میگن و آسودم میاد تسلیت میگه و میگه زیاد با هم دیگه خوب نبودیم. ولی من اومدم اینجا و به شرکت رسیدگی کردم. حالا که بچه‌هامون ازدواج کردن یه خانواده شدیم. نمیخوام وقتی که همدیگه رو میبینیم راهمون رو کج کنیم. مصطفی اومده سر خاک پنبه و میگه خیلی سختمه که با کسایی که تو رو زیر خاک کردن توی یه خونه باشم. تو همیشه هوامو داشتی. چطور تونستی منو ول کنی و بری؟ فاتح میره سر خاک و مصطفی بهش میگه شماها هیچ کدومتون به اندازه من ناراحت نیستین. هیچ کدومتون این ضعف رو ندارین. من تمام بال و پرم شکست. اون زن حتی منو در مقابل پدرم محافظت میکرد. پدری که پسر خودشو پسند نمیکنه. کاش من به جای مادرم زیر خاک رفته بودم. فاتح به زور مصطفی رو بلند میکنه و بهش میگه اگر مادرمون نیست از این به بعد من هستم. نیلای زنگ میزنه به فاتح و متوجه میشه که مصطفی رو پیدا کردن. لمون میگه شما دخترها براتون این روزا سخت میشه ولی هر چی شوهراتون گفتن گوش بدین. نیلای میگه نهایتاً من و دعا دعوا میکنیم و به جون هم میافتیم دیگه. همه میخندن و
حیات وقتی که چای میاره از دیدن خندهشون ناراحت میشه و میره پیش ذوالفقار و میگه آبجیم رفت زیر خاک، همشون خوشحالن. نیلای میره پیش حیات و میگه آبجی اشتباه برداشت کردی، خنده عصبی بود، وگرنه این روزا کسی حالا خنده نداره. وقتی حیات میره نیلوی و ذوالفقار راجع به سکته پنبه صحبت میکنن و نورسما میاد میگه چرا بیدارم نکردین؟ ذوالفقار امشب یه سفره بنداز مثل سفره‌های مامانم. اون میز شام ما رو متحد میکنه. بعد از رفتنش ذوالفقار میگه انگشتر پنبه رو دیدی دستش انداخته بود؟ پنبه کوچیک داره میاد. این قراره ما رو خیلی اذیت کنه. دفنه میاد پیش آسوده که مطلع بشه وضعیت هتل به چه شکلی میخواد پیش بره. آسوده میگه فعلا اونجا رو نمیخوام ببندم. یه مدیر جدید استخدام میکنم که به اونجا رسیدگی کنه. باته یکم راجع به وضعیت مصطفی و با پدرش صحبت میکنه و ازش میپرسه دوباره که نمیخوای اون زن رو به هتل برگردونی. عبدالله خان میگه همچین فکری نکردم. فردا تو برو به هتل سر بزن ببینیم وضعیت چطوریه. من باید برم آلو و مریو برگردونم. اون بچه‌م پریشون شده. دفن موقعی که داره میره فاتح رو میبینه و با هم یه خود سلام علیک میکنن و به فاتح میگه منم اونجا مغازه دارم. اومدین هتل به هم سر بزنی. مهد خان به پدرش میگه وضعیت هتل خوب نیست. کسی اتاق رزرو نمیکنه. منم اونجا هستم ولی هیچ فایده ای نداره. عبدالله خان میاد خونه آذرخش رو میگه واقعیتش اومده بودم که مری رو قانع کنم که ببرم. مری اول رضایت نداره و سلماز خانوم به مری میگه تو برو باز ما میایم آلو رو میبینیم. مری میره وسایل آلو رو جمع کنه و سلماز خانوم به عبدالله خان میگه الان چجوری میشه؟ شما با ایشیل ازدواج میکنید؟ آذرخش مادرش رو دعوا میکنه و سلماز خانوم میگه دخترم این موضوع رو که دیگه نمیشه پنهان کرد. اول دخترم بعدم پنبه خانوم وای به حال اونی که از این دنیا میره. آذرخش میگه عبدالله خان من ازتون معذرت میخوام مادرم به خاطر داروها اینطوری شده. سر میز شام مصطفی به میری میگه خیلی خوب شد که برگشتی. نیلای برانگیخته میشه و دعا میگه عزیز دلم آلف هم اذیت شد. مدام در حال رفت و آمد بود. نورسما میگه اون بچه است اذیت نمیشه که یادش نمیمونه وضعیتش با جمره هم که زیاد فرقی نداره. فراز میخواد بحث رو عوض کنه و میگه انشالله که یه نوام از طرف ما میاد عبدالله خان. نورسما دعواش میکنه و فراز میگه خواستم جو عوض بشه. دعا میگه این جو به این راحتی عوض نمیشه فراز جون. خودتو تو درد سر ننداز. نورسما میگه درسته آتیش جایی که شعله ور بشه رو میسوزونه. شما نگران نباش کسی به اندازه ما نمیسوزه. نیلای میگه چرا تو این خونه همش مدام ما سرکوف میخوریم. انگار ما مامان رو کشتیم. مصطفی میخنده و میگه حتی اگر به صورت مستقیم هم نباشه ولی کسایی که سر این میز جمع شدن مقصرن. عمر و متخان میان خونه عبدالله خان و جو عوض میشه. ایشیل تلفنی با یه نفر صحبت میکنه و میگه نترس چیزی نمیشه. اگر میگی وضعیت خراب میشه بهتره که یه مدت غیبت بزنه. یه مسافرت چیزی برو. پرونده با عنوان سکته قلبی مختومه شده و دیگه باز نمیشه. من وقتی با عبدالله خان ازدواج کردم و رفتم به اون خونه تو پاداش این کارت رو میگیری نگران نباش. سلماز خانم به آذرخش میگه از ایشیل خبر داری؟ اونم مثل دختر ماه. ما که جلاد نیستیم بخوایم کسی رو قضاوت کنیم. اونم که اینجا کسی رو نداره. بهتره بهش زنگ بزنی و حالشو بپرسی. آذرخش زنگ میزنه به ایشیل و میگه مامانم گفته که بهت زنگ بزنم و باهاش حال احوال میکنه. مصطفی وقتی که میبینه همه دارن از کار و هتل صحبت میکنن خنده های عصبی میزنه و میگه چه زود همه چیز به حالت عادی برمیگرده. من دیگه داره حالت تهوع بهم دست میده میرم بالا. نیلای میگه مصطفی کجا میری زوده اگه بخوایم بخوابیم. مصطفی بهش میپره که مگه قراره بهت حساب پس بدم. نگفتم که میرم بخوابم برو کنار. دعا به نیلای میگه تو ناراحت نشو چیزی نیست به خاطر حرفای ما ناراحت شده. فاتح میگه ما که چیزی نگفتیم ناراحت بشه. عمر میگه اون با همه فرق میکنه بهتره که یه خود رعایت کنیم. مری داره لالایی میخونه که مصطفی وای میسته و نگاهش میکنه. مری از سایش میترسه و مصطفی عذرخواهی میکنه و شروع میکنن با هم به گپ زدن و یکم میخندن. نیلای میاد میگه تو پایین با من دعوا میکنی بعد میای اینجا با مری میخندی؟ مصطفی میگه تو چی میگی؟
مری میگه نیلای عزیزم الان اصلا وقتش نیست. نیلای میگه بهم نگو عزیزم. این دورویی تو خستم کرده. مصطفی میگه تو چی میگی؟ به مری بی احترامی نکن. فاتح و دعا میان بالا و میگن چی شده؟ مصطفی میگه چیزی نشده. نیلای امشب میخواد بره خونه مامانش بمونه. مری و فاتح میگن مصطفی مزخرف نگو. مصطفی میگه ازت خسته شدم. نمیخوام ببینمت. مگه زوره؟ زود باش برو. نیلای گریه کنون میره بالا و میگه بچه‌مو برمیدارم از اینجا میرم. مری به مصطفی میگه برو از نیلای معذرت خواهی کن. مصطفی میگه نه اون باید از ما معذرت خواهی کنه. نمیتونه که هر طور خواست با همون حرف بزنه. من مادرمو از دست دادم. نورسما میاد بالا و داد میزنه که چه خبره. وقتی میبینه نیلای داره میره میگه زود باش برو اینجا خونه عزاداریه. حوصله کسی رو نداریم. دعا به مصطفی میگه برو دنبال نیلای. مصطفی میگه تو هم برو خونه مادرت دعا. فاتح میگه داداش خواهش میکنم اینطوری نکن. مصطفی میگه تو دخالت نکن. فاتح من باید خیلی وقت پیش این کارو میکردم. اگر این ویدیو رو تا اینجا دوست داشتین لطفاً ویدیو رو لایک و شیر کنین و تبلیغات رو کامل نگاه کنین. دعا توی اتاقشون گریه میکنه و به فاتح میگه اینقدر برات سخته که بخوای ازم دفاع بکنی؟ داداش دیوونه شده یه جوری رفتار میکنه که انگار من مامانت رو کشتم. فاتح سعی میکنه آرومش کنه و میگه وضعیت داداشم با ما فرق میکنه. اون یه کمی ضعیفه. دعا میگه به نظرم این بار دیگه وضعیت داداشتون رو خیلی دست کم گرفتین. ربطی به ضعیف بودن نداره. روانیه بره درمان بشه. فاتح میگه چرا اینطوری حرف میزنی؟ ما مادرمون رو از دست دادیم. نمیتونم به داداشم بگم برو پیش مشاور. الان بیشتر از همه تو باید منو درک کنی. دعا میگه حق داری. معذرت میخوام. هر کاری که بتونم میکنم. نیلای توی ماشین داره گریه میکنه و ذوالفقار سعی میکنه که آرومش کنه. سوتاب با هالوک تماس تصویری داره و بهش میگه دیگه باید برم برای خودم کار پیدا کنم. که نیلای گریه کنون با بچهش میاد خونه سوتاب و میگه مصطفی منو از خونه بیرون کرد. فاتح و نورسما و عبدالله خان و فراز دارن راجع به وضعیت مصطفی صحبت میکنن که دعا میاد میگه پیش جمره بودم. انگار که همه رفتن کسی نیست. نورسما میگه بچه رو بهانه نکن. ما از کسی انتظار توجه خاصی نداریم. فاتح میگه کسی حرصش رو سر دعا خالی نکنه. فراز میگه نورسما بلند شو بریم. تو هم امشب خسته شدی. بریم بخوابیم. نورسما میگه کی گفته خسته شدم؟ من که خسته نیستم. عبدالله خان میگه دخترم خسته شدی. برو استراحت کن. بعد از رفتن نورسما هم به دعا میگه تو به دل نگیر. دعا میگه وضعیت نیلای چی میشه؟ این وقت شب از خونه بیرون رفت. عبدالله خان میگه برای اونم یه درس عبرت میشه. ولی من فردا میرم میارمش. فراز موقع خواب به نورسما میگه فردا از اینجا بریم خونه خودمون. تو هم هر از گاهی میاد سر میزنی دیگه. نورسما میگه من نمیتونم از اینجا برم. وضعیت اینجا رو که میبینی. بیریل میز شام 2 نفره چیده برای خودش و دوست پسر خیالیش. باهاش حرف میزنه و از نیومدن آذرخش اینا عصبانیه. عبدالله خان میاد پیش ایشیل و شروع میکنه به گریه کردن و ایشیل هم سعی میکنه که دلداریش بده و با خوشحالی میگه همه اینا میگذره من اینجا هستم. بیریل سر صبحی میاد خونه آذرخش و میگه من از 20 سالگی سرطان داشتم ولی الان وضعیتم وخیم‌تر شده. آذرخش و سلماس خانم سعی میکنن دلداریش بدن و سلماس خانم به آذرخش میگه موضوع بیریل میتونه خیلی خوب باشه برای برنامت. بیریل هم اشتیاق نشون میده و آذرخش میگه من با کمال میل این برنامه رو ضبط میکنم. نیلای و سوتاب دارن صبحونه میخورن و نیلای ناراحته که هنوز مصطفی بهش زنگ نزده. از مادرش میپرسه به نظرت عاشق مری شده؟ سوتاب میگه مری یه حالت مادرانه داره. منم سرمو میذاشتم روی شونش و گریه میکردم. تو هنوز نفهمیدی که مردا دنبال زنی هستن که غر نزنه؟ عبدالله خان و مری به مصطفی میگن چرا به نیلای زنگ نمیزنی؟ مصطفی میخنده و میگه اول مامانم رفت بعدم نیلای. فراز به نورسما میگه امروز بریم خونه لباس بیاریم. عبدالله خان میگه دخترم شما برین خونتون تازه رابطتون با آسوده خانم خوب شده خراب نشه. دعا میگه آره نورسما من اینجا هستم شخص غریبه‌ای که دیگه نمیاد. نورسما میگه تو از این چیزا سر در نمیاری من اینجا میمونم. کایهان به دعا زنگ میزنه و میگه بیا کافه نزدیک خونتون که من هم تو رو ببینم هم نوامو. عبدالله خان میاد خونه سوتاپ و نیلای فکر میکنه که مصطفی فرستادتش.
عبدالله خان میگه مصطفی منو نفرستاده. به عنوان یه بابا اومدم تو رو برگردونم به خونه. مصطفی احساساتش شدیدتر از خواهر برادرشه. به خاطر همینم اینطوری عکس‌العمل نشون میده. تو بلند شو وسایل تو جمع کن و برگرد. کایهان داره دعا رو نصیحت میکنه که هوای شوهرتو داشته باش و اگر اوضاع خونه به هم ریخته است یه شب شام برش دار بیار خونه ما. دعا میگه باشه، ما امشب شام میایم. فاتح میره به هتل رسیدگی میکنه و به متخان میگه باید سریعتر یه مدیر برای اینجا بذاریم. بعدم میره به مغازه دفنه سر میزنه و دفنه میگه این فرشته ها رو برای تو دعا و نورسما درست کردم. اینا رو بردار و به عنوان هدیه ببر. عمر از یوسف میپرسه از اسکان خبر دارین؟ یوسف میگه همه جا دنبالش گشتیم. حتی خارج از کشورم دنبالش گشتیم ولی نیستش. نگران نباشین، پیداش میکنیم. عمر به مری زنگ میزنه و میگه من اسکانو پیدا کردم و پولتو ازش پس گرفتم و الان برات میریزم. ازم نپرس چجوری، راه حلای خودمو داشتم. مری خیلی خوشحال میشه و تشکر میکنه و میگه ازش پرسیدی چرا با من این کارو کرده؟ عمر میگه اینو نپرسیدم ولی مطمئن باش اون دیگه هرگز جرأت این کارو نداره. تو شماره حسابتو برام بفرست، من ازت عذرخواهی میکنم که باعث این اتفاقات شدم. آذرخش برنامه‌ش رو شروع میکنه و با بیریل مصاحبه میکنه راجع به سرطانش. دعا به فاتح زنگ میزنه و جریان شام خونه پدرش عنوان میکنه و فاتح هم میگه هر چیزی که تو بگی. دعا میگه خیلی وقت بود که این جمله رو دیگه بهم نگفته بودی. میترسیدم دیگه ازت نشنوم. پس شب بیا دنبالم. نیلای میاد تو اتاق مصطفی و سعی میکنه باهاش ارتباط برقرار کنه و میگه سعی میکنم که دیگه اونجوری رفتار نکنم. آسوده میاد دیدن نورسما و وقتی که مصطفی رو میبینه میگه امروز شما سر کار نرفتین؟ مصطفی بهش میپره که باید از شما اجازه بگیرم سر کار برم؟ شما زیاد از مادرم خوشتون نمیامد. واسه همینم به نظرم زیاد صمیمانه نیست. بهتره که برین به کارهای شرکتتون برسین. نیلای از آسوده عذرخواهی میکنه و با مصطفی میره بالا. نورسما از آسوده عذرخواهی میکنه و آسوده میگه این غم نیست بلکه تروما هستش. اگر درمان نشه یه گلوله برفی بزرگ میشه و تبدیل به یه فاجعه میشه. شما هم زیر این برفا مدفون میشین. بعد از برنامه آذرخش بیریل و سرماز خانم نشستن و دارن گپ میزنن که عمر با یه دسته گل میاد و میگه تقدیم به زیباترین مادر دنیا. بیریل عصبانی میشه ولی میخنده و میگه گل بابونه گل مورد علاقه منم هست. از الان در اومده؟ عمر میگه آره منم دیدم تو مغازه است. آذرخش عاشق بابونهای بزرگه. آذرخش میگه عشقم به لطف تو بهار وارد خونه شد. یکم راجع به برنامه آذرخش و بیماری بیریل صحبت میکنن و بیریل میگه من دیگه برم. عمر جریان پول مری رو تعریف میکنه و آذرخش متوجه میشه که عمر از خودش پول داده. سلماز خانم میگه خیلی خوب کاری کردی عمر. مگه دختره چقدر پول داره که اونم از دستش رفت؟ آذرخش به عمر میگه من امروز یکم خسته شدم. اگر اشکال نداره فردا بیام خونه عبدالله خانینا. عمر میگه تو نگران نباش. من هر شب میرم اونجا. سلماز خانم میگه آره ما فردا به موقع با آذرخش میریم. ایژیل زنگ میزنه به دفنه و خبرای هتل ازش میگیره. متوجه میشه که فاتح رفته بوده اونجا. میگه حوصله‌ام سر رفته توی خونه. از اونورم نمیتونم به عبدالله بگم که میخوام اونجا کار کنم. فهمیدم تا پسراش باشن من نمیتونم هیچ کاری بکنم. متخان شب وقتی داره میره میبینه که دفنه منتظر تاکسیه. اصرار میکنه که برسونتش. دفنه میگه من خیلی گرسنمه، یا با من بیا رستوران یا منو دم یه رستوران پیاده کن. متخان میگه بهتره که به جایی که دارم میرم ببرمت. غذاهای خوشمزه اونجا میپزن. سر شام خونه عبدالله خان صحبت رفتن دعا به خونه پدرش میشه و نورسما میگه الان وقت این کارا بود. نیلای میگه آبجین پرچمو به دست گرفته. نورسما بهش میپره که بله. نیلای میگه هیچی همینجوری گفتم. خب رفتن هوا عوض کنن. فراز میخنده و میگه داداش کایهانم آدم بانمکیه. توی شرکت کلی میخندیم از دستش. نورسما میگه مشکل از همینجاست. محمد عاکف گفته اگر گریه نمی کنی اقلن از خندیدن خجالت بکش. فراز میگه بعضی از خنده ها به خاطر اینه که غم از بین بره. ادگار کرت هم گفته شوخی اسلحه آدمای ضعیفه.
نیلای میگه شما به چه زبونی حرف میزنین؟ والا من میترسم بپرسین چه کتابی خوندم. مصطفی نیلایو مسخره میکنه و میگه مگه تو تا حالا کتابم خوندی؟ عمر زنگ در رو میزنه و میاد و مری دوباره بابت اینکه عذرخواهی پیدا کرده و پولیشو برگردونده ازش تشکر میکنه. سویلای بریک پخته و سلماز خانم میگه حالا که داری میری یکم هم برای بیریل ببر. ظرفاشم اینجا مونده. وقتی که سویلای بریکو میبره بیریل دعوتش میکنه داخل که یه چایی با هم بخورن. سویلای میبینه که 2 چای ریخته شده. بیریل میگه هولکی اینجا بود بهش زنگ زدن چایشو نخورده گذاشت رفت. متخان با دفنه میان خونه لمان و کایان و لمان با خوشرویی استقبال میکنن. دفنه با صمیمیت به فاتح میگه تو هم اینجایی؟ بعدم از هتل میپرسه و میگه هدیه ها رو دادی؟ دعا از فاتح میپرسه هدیه ها چیه؟ فاتح جریان مجسمه ها رو میگه و دفنه میگه من الان تعریف نمی کنم. فاتح بعدم واسط میگه من الان جادوشو خراب نکنم. عمر از مصطفی میپرسه و عبدالله خان به نیلای میگه برو صداش کن. بهش بگو عموش اومده زشت نمیاد. نیلای میگه حتما پیش مامان میریشه. من برم ببینم وضعیت چطوره. نورسما میگه نیلای این وقت شب اوضاع به هم نریز. فردا کسی خونه مادرت دنبالت نمیاد. نیلای توی چشماش اشک پر میشه و میگه مصطفی خیلی نرماله. من بی خودی وسواس به خرج میدم آره؟ نیلای میره توی اتاقشون و وقتی میبینه مصطفی نیست فکر میکنه که باز رفته توی اتاق مری. میره میبینه مری تنهاست. مصطفی رفته روی تخت مادرش خوابیده و وقتی نیلای در رو باز میکنه میگه میخوام تنها باشم. نیلای سعی میکنه مصطفی رو از اونجا بیرون بیاره و مصطفی سرش داد میزنه و نیلای سری میاد بیرون. مصطفی یاد دوران بچگیش و مادرش میفته. توی راه برگشت دعا سر فاتح داد و بیداد میکنه که اون دختره کیه که اصلا به تو هدیه میده و صمیمانه رفتار میکنه. اولش با فراز اومد، بعد متخان، اصلا یه قلاب ماهیگیری انداخته ببینه چی گیرش میاد. فردا پس فردا میری بهش کارت بانکی هم میدی. فاتح میگه مگه من عقل و اراده ندارم که این کارو بکنم. من باهات کلنجار نمیرم. این بحث به جایی بدی میره. اصلا فردا هدیه هاشو میندازم سطل آشغال. دعا میگه باید هم بندازی. فاتح دارم بهت میگم مراقب باش. فاتح و دعا میان خونه و با عمر سلام علیک میکنن و عبدالله خان متوجه ناراحتیشون میشه. نیلای میگه مصطفی هم اصلا خوب نیست. من از اتاق بیرون کرد. بالشتا رو بو میکنه میگه بوی مامانم رو میده. در صورتی که بالشتا شسته شده. عبدالله خان میگه شما بشینین من میرم بهش سر میزنم. مری داره قربون صدقه آلف میره که مصطفی میاد داخل و مری هول میشه و میگه من برم شیر آلف رو درست کنم. مصطفی میگه میشه نری اینجا بمونی با هم صحبت کنیم؟ مری میگه مصطفی خوبی؟ با نیلای دعوت شده؟ مصطفی میگه خوب نیستم. مری توی این خونه دنبال بوی مادرم میگردم. حتما تو میدونی که ما میتونیم عکس و صدای کسی رو نگه داریم. پس چرا نمیتونیم بوش رو نگه داریم؟ هیچ وقت اینقدر احساس عجز نکرده بودم. مری میگه درکت میکنم. منم دوست داشتم بوی مادرم رو حس کنم. مادر من مریض بود. برای همین تونسته بودم خودم رو آماده کنم. مصطفی تو شوکه شدی ولی میتونی اینو پشت سر بذاری. مصطفی دستای مری رو میگیره و میگه فقط تو درکم میکنی. مری سری دستاشو میکشه و مصطفی صورت مری رو میگیره و لبهای مری رو میبوسه. عبدالله خان همون موقع سر میرسه و میگه شماها دارین چیکار میکنین؟ مری میگه آقا عبدالله باور کنین. عبدالله خان میگه ساکت شو بالا سر بچه دارین چیکار میکنین؟ پسرم زده به سرت. اگه زنت شما رو اینطوری میدید چی میشد؟ مصطفی میگه آقا عبدالله به من درس اخلاق میدی؟ به بی آبرویی تو باید چی گفت؟ کاش انقدر که این بچه رو دوست داری من یا مادرم رو دوست داشتی. قاتل مادر من هوا هوس توه. عبدالله خان یقه مصطفی رو میگیره و مصطفی دستای پدرش رو میکشه و با دستای پدرش خودش رو کتک میزنه. بعدم شروع میکنه به شکستن وسایل و شیشه رو توی سر خودش خورد میکنه. پشت سر هم میگه مامانم نمرده کشته شده همتون مقصرین قاتل ها. مری میگه بهش رو که عصبی دست داده. مصطفی سرش رو میکوبه به دیوار و عبدالله خان به مری میگه برو کمک بیار. مصطفی سرش رو میکوبه به دیوار و عبدالله خان رو پرت میکنه اونور. شروع میکنه به داد زدن و مادرش رو صدا میکنه. مری میاد پایین و میگه مصطفی بهش شوک عصبی دست داده. همه میرن سمت اتاق بالا. وقتی که میرن تو اتاق
مصطفی داد میزنه که به هم دست نزنین، همتون قاتل هستین، مامان من نمرده، کشته شده. فراز تیم فوریت پزشکی خبر میکنه. به مصطفی آرام بخش میزنن و روی برانکارد میبرنش. مصطفی رو توی آسایشگاه بستری میکنن و دکتر به تمام خانواده میگه بیمار باید مدتی اینجا بستری بمونه. شوک عصبی شدیدی بهش دست داده. برای مداواش رضایت و امضای خانواده لازمه. عبدالله خان میپرسه خوب میشه دیگه نه دکتر؟ دکتر میگه هنوز زوده که بخوایم چیزی بگیم. هر کاری که از دستمون بر بیاد میکنیم، اما به سختی میتونه به حالت سابقش برگرده. همه همدیگر رو بغل میکنن ولی نیلای تک و تنها گریه میکنه. مصطفی توی اتاق سفید شروع میکنه به خندیدن. دوستان عزیزم اگر از این ویدیو خوشتون اومد لطفاً ویدیو رو لایک کنین و برای دوستانتون بفرستین و نظراتتون رو کامنت کنین. ممنون که تا آخر ویدیو همراه هم بودین. خدا نگهدارتون.